سلام دوستان، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. این موتور که میبینید موتور بنده است و موتور کاوان پلاس که یه موتور شهریه با یه انجین 150 سی سی تک سیلندر که جزئی از اسکوترها محسوب میشه و یه موتوری که حداکثر سرعت 80 کیلومتر بر ساعت هم داره. حالا با هم بریم صدای انجین این موتور هم با هم بشنویم و ببینیم چه صدایی دارید. قبل روشن کردن موتور حتما سابسکرایب و لایک هم بکن. دمتون گرم.